سلام به همه دوستای عزیزم و همراهان خوب کانالم. من بعد از یه مدتی که فعالیت نداشتم دوباره برگشتم و میخوام دوباره فعالیتم تو کانال ادامه بدم. ممنون میشم نظراتتون رو برای من تو کامنت ها بگین، هم راجع به این ویدیو و هم راجع به این که دوست دارین چه مدل ویدیوهایی و از چه جاهایی بیشتر براتون ویدیو تهیه کنم. و الانم من اومدم حرم امام رضا، صحن پیامبر اعظم هستم و از ورودی بابا رضا اومدم. بریم با همین ویدیو رو ببینیم.